یک بار دیگه نقاط مورد هدف را روی نقشه بازرسی کردم و مختصات اونها را به خاطر سپردم. به اتفاق یکی دیگر از همکارانم سالن بریفینگ رو به قصد پرواز ترک کردم. نگاهی به آسمان انداختم، لکه‌های پراکنده ابر رو دیدم که تا چند لحظه دیگر در آغوش اونها خواهم بود. بندهای پوتینم را محکم کردم، کلاه پروازی را به دست گرفته و سوار اتومبیل شدم. یک به خیابان‌های پایگاه را پشت سر گذاشتم و در کنار رمپ پروازی پیاده شدم. پرسنل فنی که در طول مدت شب گذشته در تلاش بودند که هواپیما را آماده پرواز کنند به استقبالم آمدند و آمادگی هواپیما رو جهت انجام مأموریت به من اطلاع دادند. بازدید اولیه از هواپیمای F5 رو انجام دادم و بعد از اطمینان از کلیه مسائل وارد کابین شدم. خدمه پروازی برایم آرزوی موفقیت می‌کردم و من آشیانه را به قصد ابتدای باند پروازی ترک کردم. با ارسال علائم رادیویی آمادگی خود را به برج مراقبت اعلام کردم و برج با ارسال علامت مشابه مجوز پرواز را صادر کرد. با اعلام برج مراقبت موتور را در وضعیت پس‌سوز قرار دادم. هواپیما با آخرین سرعت بر روی باند به حرکت درآمد. ثانیه‌هایی بعد در دل آسمان جای گرفتم. لحظاتی بعد هواپیمای دوم نیز به پرواز درآمد و به من ملحق شد. هواپیما را با سرعتی معادل 1000 کیلومتر در ساعت به سمت مرز هدایت کردم. پس از دقایقی پرواز مناطق آرام شهری را پشت سر گذاشتم و بر روی منطقه نبرد قرار گرفتم. به جهت اینکه رادارهای دشمن قادر به رهگیری من نباشند از ارتفاع خود کاسته و از مرز عبور کردم. در خط مقدم جبهه مدافعان توانمند ایران و متجاوزان بعثی را می‌دیدم که به تبادل آتش مشغول بودند. نگاهی به نقشه که روی زانویم بود انداختم و مختصات محل مورد هدف بمب‌ها رو مرور کردم. ارتفاعم از زمین به قدری کم بود که هر لحظه خطر برخورد با زمین من را تهدید می‌کرد. به خاطر انتقام خون مردم بیگناه کشورمان از مزدوران بعثی در صدد بودم تا هرچه زودتر مسیر را طی کرده و در منطقه مورد هدف بمب‌های خودم رو آزاد کنم. منطقه رو به خوبی میشناختم، چرا که در طول عملیات خیبر به دفعات در همین محدوده مناطق دشمن را بمباران کرده بودم. نزدیک به 5 دقیقه تا هدف فاصله داشتم. سکوت مطلق بر فضا حاکم بود. یک بار دیگر کلیه سیستم های هواپیما رو بازرسی کردم. همه چیز درست بود و مطابق نقشه پیش می‌رفت. دستهایم را آماده و روی ماشین رها کننده بمب قرار دادم تا به محض رسیدن به هدف بمب ها رو رها کنم. اما ناگهان همه چیز به هم ریخت. شیشه کابین به یک بار غرق در خون و اجزای پرندگان شد و پرده تاریکی بین کابین سایه افکند. به کلی دید خود را از دست دادم. هواپیما در موقعیت بسیار بدی قرار گرفته بود و هر آن از بال راست بر روی بال چپ میرفت و تعادل خود را از دست میداد. همکارم که تا این لحظه من را همراهی کرده بود از طریق رادیوی هواپیما فریاد میزد: سرگرد، صدایم را میشنوی؟ در حالی که صدای خفیف رادیو نظرم را جلب کرده بود، بار دیگر صدای همکارم را شنیدم که فریاد میزد: سرگرد، صدای من را داری؟ چه اتفاقی افتاده؟ به خودم اومدم. هواپیما در وضعیت نامناسبی بود. نشان دهنده ها و علائم هشدار دهنده همگی از وضعیت بد هواپیما خبر میدادند. چراغ اعلام آتش سوزی بخش دوم و بار روشن بود. همکارم بلافاصله با مانوری سریع در سمت راستم قرار گرفت. بار دیگر فریاد زد: سرگرد، هواپیمایت آتش گرفته، سعی کن برگردی، موقعیتت را به پایگاه اعلام میکنم. این آخرین پیام رادیویی همکار من بود. در این هنگام هواپیمای او با گردشی سریع از من فاصله گرفت. من بودم و هواپیمای آتش گرفته و سرنوشتی نامعلوم. هواپیما لرزش‌های شدیدی داشت و سرم را مرتب به اطراف کابین می‌زد. هنوز بمب‌هایم را بر روی هدف رها نکرده بودم و با آن کیلومترها فاصله داشتم. هواپیما با کم کردن ارتفاع در حالت سقوط قرار گرفته بود. دید چشمی هم نداشتم چون بر روی شیشه کابین قطعات متلاشی شده پرندگان به همراه خون و پر اونها نشسته بود. با برخورد به دسته پرندگان چند پرنده به داخل موتور کشیده شده بودند و همین مسئله باعث شده بود که هوا به موتور وارد نشه و موتور دچار آتش سوزی بشه. سعی کردم هواپیما را از حالت شیرجه خارج کنم. دسته فرمان را به عقب کشیدم تا مقداری ارتفاع بگیرم و بتونم بمب ها را رها کنم تا از انفجار بمب ها در آسمان جلوگیری کنم. هرچند که با این کار حدود 3 پا اوج گرفتم، ولی به ناگه تمام سیستم ها از کنترل من خارج شدند. برای بمب ها باید فکر می‌کردم. در آن ارتفاع کم احتمال برخورد ترکش بمب ها به هواپیما و انفجار اون وجود داشت.
ولی چاره دیگر نداشتم. با توکل به خدا اهرم مخصوص رهاسازی بمب‌ها رو کشیدم. تمامی بمب‌ها رها شد و با سرعت به درون باتلاق فرو رفت و با انفجاری مهیب ستونی از آتش را به آسمان بلند کرد. این شعله‌های آتش از بالها در اطراف هواپیما زبانه می‌کشید. بوی آزار دهنده ناشی از سوختن سیم‌ها و تجهیزات هواپیما در کابین تنفس را برایم مشکل کرد. بار دیگر کلیه دستورالعمل‌های پروازی را که میبایست به هنگام خروج اضطراری از هواپیما به کار ببندم در ذهنم مرور کردم. ناگهان موتور دیگر هواپیما نیز خاموش شد و هواپیما همچون قطع سنگی با سرعت شروع به کم کردن ارتفاع و نزدیک شدن به زمین کرد. ارتفاع سنجی نشان میداد که 200 متر تا برخورد هواپیما به زمین مانده که دستگیر صندلی پران را کشیدم و از میان دود و آتش ناشی از سوختن هواپیما به بیرون پرتاب شدم. پس از چند لحظه چتر نجاتم باز شد ولی صندلی از من جدا نشده بود. هواپیما نیز در پایین پایم با زمین برخورد کرد و منفجر شد. با توجه به سرعتی که داشتم با سرعت به طرف آتش‌های هواپیمایم در حرکت بودم. حرارتی شدید را در زیر پاهایم احساس می‌کردم و فکر می‌کردم هر لحظه با انفجاری کوچک ناشی از باقی مانده هواپیما در میان زمین و هوا بسوزد. سرانجام در آخرین لحظات صندلی از من جدا شد و چترم با بادی که می‌وزید به سمتی دیگر هدایتم کرد. مکان فرودم منطقه‌ای بود در میان هور پوشیده از نی و باتلاق. هنوز فرصت لازم رو برای انجام کارهای فرود نیافته بودم که با برخورد به زمین تا سینه در باتلاق فرو رفتم. با شتاب خودم رو به کنار نیها کشاندم و بر روی ریشه های نی جای پای محکمی پیدا کردم. به زحمت بندهای چتر نجات از بدنم جدا کردم. چتر نقطه دید خوبی برای افراد دشمن بود، لذا اون رو جمع آوری کردم و در گوشه ای از نیزار مخفی کردم. با کشیدن ضامن کپسول حاوی باد قایق نجاتم را باد کرده و خود را به درون آن کشاندم. دود و آتش ناشی از هواپیمای متلاشی شده همراه با مخلوطی از روغن و بنزین که سطح آب را پوشانده بود، شعله آتش با افزایش وزش باد هر لحظه گسترش پیدا می‌کرد. احساس می‌کردم حرارت هر لحظه به من نزدیکتر میشه. برای رهایی از دید هواپیماها و هلیکوپترهای دشمن که احتمالاً جهت دستگیری من به منطقه آمده بودند، خود رو به منتها علیه جریان آب رساندم و در جهت شرق به سوی مرز ایران به حرکت درآمدم. در حالی که با یأس و ناامیدی دست و پنجه نرم می‌کردم با خودم می‌گفتم حتما خبر سقوط من در پایگاه پیچیده است و به زودی همسر و فرزندانم از این حادثه مطلع خواهند شد. همه روشنایی‌های آسمان در نظرم تیره و تار شده بود. این قایق پر از آب شده بود. به وسیله کلاه پروازیم شروع به تخلیه آب از قایق کردم و به قصد زنده ماندن و الحاق به نیروهای خودی شروع به چک کردن وسایل نجاتم کردم. 20 سوت، 2 گالن آب خوردن، کیف کوچک مخصوص نجات از مرگ، سیم ماهیگیری، چند قلاب و یک سری اطلاعات مربوط به زنده ماندن در آب، همه را یک به یک کنترل کردم. با شنیدن صدای هلیکوپتر به ناگاه خواستم به وسیله رادیو با آن تماس بگیرم. اما با این تصور که امکان داره این هلیکوپتر دشمن باشه از تماس صرف نظر کردم و همچنان با پارو زدن به سمت شرق پیش رفتم. از آغاز سانحه 2 ساعت گذشته بود. باد تندی می‌وزید و تشنجی شدید به من دست داده بود. اینک زمان آن رسیده بود که از وسایل ارتباطی که در اختیارم بود استفاده کنم، چرا که می‌دونستم همکارانم جهت نجات من اقدام کرده بودند و به زودی به منطقه خواهند رسید. از این رو رادیو رو روشن کردم و شروع به فرستادن امواج رادیویی کردم. هیچ صدایی از آن سوی بیسیم به گوش نمی رسید. بار دیگر بدون اینکه صدایی بشنوم موقعیت خود را در پشت رادیو اعلام کردم. در این هنگام قسمت آبرفتی نیزار را پشت سر گذاشته بودم و به دریاچه نزدیک می شدم. فکر اینکه باید چگونه از میدان میر عبور کنم و اینکه با تاریک شب امکان نجاتم وجود دارد یا نه مرا مشغول کرده بود. در همین حین ناگهان صدای هلیکوپتری مرا به خود آورد. شک و تردید و امید و آرزو در هم آمیخته شده بود، چرا که با هر حرکت سرنوشتی متفاوت برایم رقم می‌خورد. ممکن بود به راحتی به اسارت در بیام و یا برعکس به میهنم ایران برگردم. در حالی که هلیکوپتر را در دید خود داشتم از 1 کیلومتری من چرخی زد و دور شد. تمام امیدهایم به یک باره به یأس تبدیل شده بود. بلافاصله پیام رادیویی دیگری ارسال کردم که هلیکوپتر تغییر مسیر داد. ضامن وسیله دودزایی که در اختیار داشتم کشیدم و دود نارنجی رنگی از آن به فضای بیرون متساعد شد.
در حالی که هلیکوپتر از نوع بل 212 بود و به سوی من می اومد. هلیکوپتر کبرایی را هم در دوردست دیدم. هلیکوپتر نزدیکتر می شد و اضطراب من نیز بیشتر می شد. به محض اینکه هلیکوپتر را با آرم پرچم ایران دیدم، اشک شوق از دیدگانم سرازیر شد. صدای رگبار آتش دشمن را به خوبی می شنیدم. هلیکوپترها با پشتیبانی هواپیماهای رهگیر F-14 به راحتی برای نجات من به خاک عراق آمده بودند. 10 دقیقه از لحظه دیدن هلیکوپتر گذشته بود که طناب نجات آن به سطح آب رسید. چند بار تلاش کردم تا طناب رو بگیرم ولی موفق نشدم. سرانجام تونستم طناب رو بگیرم و اون رو به خودم ببندم. پرتو امید بار دیگر بر دلم تابیدن گرفت. بوسه گرم و صمیمانه همکارم در آستانه ورود به هلیکوپتر و اشک شوق دوستانم در آن شرایط بحرانی برایم آرام بخشترین داروها بود.